رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. در حال با توفیق الله سبحانه و تعالی ابوابی که متعلق با باب حمزه است، یعنی حرف حمزه، فصل من یک بخش بعدیش که مؤلف رحمه الله همه جوانب حرف را، هر حرف را علی حده جدا جدا کل اموراتی که متعلق ابوابی که به متعلق سخنای علما، اقوال، اختلافات کلش ذکر میکنه. فصل من یک بخشش. و اذا كانت الهمزه الثانیه من الهمزتين مکسوره، اگر یکی از همزه های که همزتین از کلمه باشه، دو همزه دویمش زیر داشته باشه، مکسور باشه، و اصلها السکون، اصلشی باشه ساکن باشه، ابدلت منها یا ان خالصه فی قرات من خفف الهمزه، دومش به یا تبدیل میشه. نحو ائمه، ائمه، ائمه را اهل سما نافع ابن کثیر و ابو عامر چی میخوانن؟ ائمه. این کتاب که از در کل بحث میکنه، فهمیده شد؟ اما حفظ این دو همزه را چی میکنه؟ تحقیق گفت که فی قراءت من خفف الهمزه، در قرائت کسی که حمزه را چی میخوانه؟ به تخفیف میخوانه. اینجا تخفیف مراد از ابدالش میشه. ائمه، ائمه، همزه وقفا. لا تجعلها مثل اذا، اذا یہ تحصیل میکنه نی ائفکن بین الهمزه والیا، انما تبدل منها یاء محضه مکسوره. ابدال به چی میشه؟ به یای محض. محض یعنی خالص را میگه، فهمیده شد؟ لان اصلها سکون، اصلش چی بوده؟ ساکن بوده. لانه جمع امام على افعلة ائمة و اصله ائممه. اصلش ائمه، اصلش چی بوده؟ ائممه بوده. ائممه به چی تبدیل شده؟ ائمه. ائمه به چی تبدیل شد؟ ائمه. در قرائت کسی که چی میکنه؟ ثم اعل بالادغام، باز با ادغام تعلیل شده. و القای حرکت المیم الاولى على الحمزه، حرکت میم اول به حمزه آمده، فصارت مکسوره، زیر پیدا کرده. فابدل منها یاء خالصه مکسوره، و از او چی تبدیل شده؟ به یای مکسوره فی التلین. فهمیده شد؟ یعنی میخوانیم که ائمه، ائممه، ائممه به ائمه، ائمه به چی؟ ائمه. بس یعنی قدر شما فهمید، دیگه مشکل نیست. فیجب علی القاری، اینجا میگه که واجب است بالای قاری المجود لقراءته ان یفرق فی لفظه بین افکا و ائمه. لازم است برای قاری مجود، کسی که میخواد قرائتش خوب تجوید بده. تجوید یعنی زیبایی، تحسین، یعنی اون طریقی که قرآن به او خوانده میشه. یفرق فی لفظه، که فرق بیاره در لفظ بین افکا و ائمه. فیأتی بالثانیه من افکا و شبهه اذا لین بین الهمزه المکسوره والیاء الساکنه. چنین میخوانه افکا. چطور؟ افکا. اما ائمه را چطور میگه؟ و یأتی بائمه اذا لین بیا مکسوره خاصه ائمه، لان الاولى اصلها الکسر، اول اصلش زیر بوده، و ثانی اصلها السکون، دویم چی بوده؟ ائمه بوده، نه دومی ساکن بوده. و ساکن من الحمز انما حقه من التلین البدل. تلین یعنی از نرمیش چی بود؟ بدلش بکنی، بگوییم که ائمه. فهمیده شد؟ اما حفظ ناصم افکن و ائمه را به دو همزه میخوانه محققه. چطور میخوانه؟ افکن آلهة دون الله تريدون. همطوری است نه؟ افکن آلهة دون الله تريدون، افکا آلهة دون الله تريدون، افکا آلهة دون الله تريدون.
کار خانگی تان است. فهمیده شد؟ فصل من، باز هم یک بخشی که متعلق به چی است؟ به همزه. واجب علی القاری، واجب است، لازم است، یعنی بالای قاری، اذا وقف علی الهمزه، وقتی که بالای همزه استاد شد، و هی متطرفه بالسکون، و این در طرف در اخیر واقع شده ساکن دار. چی معنی؟ یعنی قاری بالای حمزه وقف کرد، این حمزه متطرفه ساکن بود. متطرف یعنی در اخیر قرار داشته، ساکن یعنی حرکت نداشته. چی باید بگن؟ ان یطلب لفظ بها و اظهارها فی وقفه، باید او از بین نره دیگه. ان یطلب اللفظ یعنی طلب لفظ زیرا بکنه، بها یعنی حمزه را بیاره تا نه که او را حذف کنه، و اظهارها فی وقفه، و ظاهر کردن ازی در وقف. من مثال وقف میکن دعا، ساکن میشه حمزه نه؟ میتونه شک بگیم دعا گم شد. ان یطلب اللفظ بها و اظهارها فی وقف، بگیم که الدعاء، شنیدن؟ وهي متطرفة بالسكون يطلب اللفظ بها. میگه حمزه وقتی که در اخیر قرار گرفته باشه، متطرف یعنی در اخیر قرار داشته باشه، میگه که طلب لفظ شوه، یعنی در پی نطق صحیح حمزه باشیم، و اظهارها فی وقفه، و اظهارش در حالت وقف. چرا؟ لأنها لما بعد مخرجها، وقتی که مخرج از دور شد، و ضعفت و ضعیف شد، و اتت فی آخر الکلمه، در اخیر کلمه آمد، و ذهبت حرکتها، و حرکتش هم میره. ما وقتی سر حمزه چنین تو منظر کنه پیش خود، حمزه ما در اخیر کلمه وقف بالاش میکنیم. وقتی که وقف کردیم حرکتش چی میکنیم؟ از بین میبریم. ما میشه که در عربی به حرکت استاد شویم. میگه و ذهبت حرکتها للوقف، حرکتش هم به خاطر وقف رفت، و ضعفت بالسکون، و ضعیف شد به خاطر سکون، صعب اظهارها فی الوقف، نیجاست که سخت میشه و اظهار از در حالت وقف. و خیف علیها النقص، ترس نقص بود، یعنی ترس ازی بود که بیخی ضعیف شد و از بین بره. فلا بد من اظهارها عند الوقف والتکلف لذلك، باید که آشکار شود در حالت وقف و یک چیزی سختی بر ازی کشیده شود. یعنی قاری باید یک چیزی چی بکشه؟ سختی بکشه، تا که حمزه‌ای که متطرف از در اخیر واقع شده ساکن است او را اظهار بکنه. نحو اسوأ الذی، نه وقتی که ما وقف میکنیم حمزه در اخیر قرار گرفت، ساکن هم شد، حرکتش هم از بین رفت، چی باید کرد؟ تکلف بر از، یعنی یک چیز سختی بالای خود کشید تا که حمزه را گفت که ان یطلب فی الوقف و اظهارها، یعنی طلب از این بکنیم که حمزه را در صدد نطق صحیح باشیم و اظهارش بکنیم. و التکلف لذلك نحو اسوأ، مثل و یستهزی، فهمیده شد؟ و یستهزی نشود به خاطر که حمزه در اخیر قرار گرفته. بینمی میشه که دیگه مثال هایش هم جمعه. فإن كان قبلها ساکن من حروف المد واللین، اگر خود حمزه در مطور حالت قرار گرفته بود که در اخیر بود و ساکن بود، ما قبلش یا حرف لین بود یا حرف چی؟ مد، صعب اللفظ بها في الوقف اشد مما قبله، از قبلش کده که حرف صحیح بود قبل از حمزه، اگر اینجا قبلش حرف مد باشه میگه سخت‌تر میشود. چی میشود؟ سخت‌تر میشود نطق. فیجب ان تظهرها، واجبش که چی بکنی؟ ظاهرش بسازی. بالوقف و تتطلب باللفظ نحو الوقف على، یعنی طلب تلفظ حمزه را در صدد نطق صحیح باشی
مثل که در حالت وقف السراء چطور؟ آفرین والضراء سوء هنا شيء يضيء شاء ادرج شاء زود مخرجش آواز نکنه شاء جاء يشاء این در این حالت سخت‌تر بود از حالت قبلیش کرده که بعد از حرف مد همزه در طرف واقع شده باشه در اخیر و حرکتش هم چی کنیم؟ بگیریم. فإن كنت تروم الحركة كان ذلك أسهل قليلا من وقوفك بالسكون. میگه اگر روم کردی روم خمش نسی الاتیان بثلث الحركة آمدن سیوم سی حرکت میگه اگر روم کردی بازی آسان تر است از وقف که دیگه با سکون خالص. و این کان الساکن مثال مر است نه المر استاد میشم نیست سخت المر می اینجا میه پشترش اگر راون کردیم میگم المر آسان شد. من السماء اگر راون کردیم من السماء راون کمی با چی است؟ آسان تر است بخاطر که یک چیزی حرکت هم میادید. میگه اگر و این کان ساکن قبل الهمز غیر حرف مد ولین اگر ساکن ما قبل غیر همز مد ولین بود فهو اصعب في طلب الهمزه في البازی سخت‌تر است که ما در صدد نطق همزه و در طلب نطق همزه باشیم. اذا كنت لا تروم الحركه اگر ما حرکت را برام یعنی روم را اجرا نمیکردیم نحو قولی تعالی مثل قول الله سبحانه و تعالی دف چطور؟ خیلی سخت است که همزه را اظهار کنی. اینجا میگه که در طلب نطق همزه باشی یک چیزی تکلف و سختی سر خود بکشی که صحیح نطق کنی همزه را و الا خیف علیها نقص بیشتر گفت که گفتار ازی است که همزه را بخی از بین ببری. در کلمه دف که وقت میگن چطوری همزه را نطق کنیم؟ من نطق میگم دف صحیح است؟ چی باید کرد؟ نه الان بدل من نشده. مشکل تندایی است که شدت همزه را در نظر نگرفته. اون شدت همزه را در نظر بگیر جور میشه ها؟ کمه دیف اگر ما راوم میکنیم با آسانتر میشه دیف یا دیف او فهمیده شد در راوم باز آسانتر شد. میل نه نمیگن میل اینو شیء خیلی سخت است نه؟ خیلی چی است؟ سخت است. سوء فاعرف هذا كل ازیره بفهم كل ازیره چی کو؟ بفهم و تحفظ منه في وقفك و محافظه کار باش در حالت وقف که از پیشت ضایع نشه حرف. فاعرف هذا كله و تحفظ منه في وقفك کل ازیره بشنز و بر حذر باش متحفظ باش در حالت وقف که همزه از پیشت از بین نرى و این لم تتحفظ من اظهار الهمزه اگر متحفظ و محافظه کار نبودی فکرت نگرفتی از آشکار کردن همزه داری فی وقفه که در وقفت كنت حاذفا حرفا ولاحنا فی ذلك اینجا دیگه باز تو حذف کننده یک حرف شدی
و غلطی کننده در نطقش. خلاصه کلام در این باب همزاتی که در اخیر قرار میگیره همزه در اخیر میاد تو سرش استاد میشی. ما قبلش اما حرف مد باشه یا لین یا حرف صحیح. اگر حرف لین و مد بود خب بازم یک چیزی گزاره میکنیم. اگر حرف صحیح بود باز خیلی چی است؟ سخت‌تر است. اگر رم کردی آسان‌تر میشه. مثال المرء است نه؟ من المرئی نه؟ اگر من رم کردم میگم من المرئی. اگر استاد شدم من المرء سخت است نه؟ مرء اینطور که به شدت باید سر استاد شد. اگر این کار را نکردی در حالت وقف بالای همزه استاد شدی و همزه هم در طرف واقع شده بود ساکن شده بود که بیخی سخت است نطقش و فکرت نگرفتی میگه که فی هذا فی وقفی که کنت حاذفا حرفا یک حرف حذف کرده از کتاب الله. گناه بزرگ است. گناه چی است؟ کنت حاذفا حرفا یک حرف را حذف کرده ای ولاحنا فی ذلك و غلطی کننده است درسی. این دیگه اینجا رد از بالای کسایی که افکارشان متحجر است و میگن که قدر تجویدی که شما میگی نیست، قدر تجویدی که شما میگی نیست. رد از بالای کسایی که فکر متحجر و فکر عصبیت دارن. اگر همزه را در طرف صحیح میگه خیف النقص علیها ترس حذف حرف از گفت که کنت حذف حرفا ولاحنا فی ذلك یک حرفی را از کتاب الله حذف کرده و غلطی کننده استی برازی یک گناهش در گردنت حلقه میشه. ولأجل صعوبة طلب الهمزة في الوقف بخاطر سخت بودن نطق حمزه در وقف یعنی طلب الهمزه یعنی ما طلب میکنیم خب میخوایم که نطق شد. قرأ هشام بن عمار که راوی اول ابن عمر عن ابن عامر بتليين الهمزة المتطرفة في الوقف خاصة با تغییر دادن یا تسهیل و تخفیف همزه متطرفه که در اخیر واقع شده در حالت وقف خاصتا و وافقه موافقت کرد امرای هشام على ذلك حمزه فی المتطرفه حمزه در همزه چی؟ حمزه امام حمزه در همزه متطرفه در حالی که خود امام حمزه رئیس باب است نه هشام. رئیس باب از طریق شطیبه کی است؟ امام حمزه کل مذهبش اگه ذکر میکنیم با در وسط باب میگه که یقول هشام و مثله یقول هشام ما تطرف مسهله. هشام مثل حمزه در همزاتی که در طرف واقع شده باشه تغییرات میاره. مثال شی است نه شی فهمیده شد شی احسنتم. وانفرد حمزه منفرد شده حمزه بتليين الهمزه بنرمی حمزه تغییر حمزه المتوسطه دی متوسط فی الوقف خاصتا در حالت وقف خاصتا. وقد افردنا میگم ما جدا ساختیم لحکم قراءتهما به حکم قرائت دو نفر فی تليين الهمزه در تغییر دادن حمزه و تسهیل حمزه که متطرف باشه کتابا یک کتابی که معللا بینا که کلمه از این تعلیل کرده است و بیانش کرده است. فإن كانت الهمزة المتطرفة اگر بود همزه متطرف که در اخیر واقعش مفتوحتا بعدها تنوین خودش زبر داشت و بعدش چی آمده بود؟ تنوین یعنی تنوین آمده بود دو زبر دو زیر یا دو پیش مفتوحتا دو تنوین اگر مفتوحه خاصتا آمده بود حسن الوقف علیها باز اینجا وقف خیلی زیبا میشه بالایش و ظهرت همزه ظاهر میشه بغیر تکلف بدون تکلف لانک تو که استی تبدیل من التنوین ابدال میکنین تغییر میتی از تنوین الفا الف فتظهر الحمزه تربیه خوش ما لانها تصهیر غیر متطرفه
بخاطر که این باز غیر متطرف میشه. این تو وقفه بالای همزه و دو زبر داشت، میگه در این حالت فطهر الحمزه لأن تصير غیر متطرف یعنی غیر از این که در اخیر واقع شده باشه، در وسط قرار میگیره. اذ بعدها حرف، بخاطر بعدش حرف میه. و ذلك نحو قوله في الوقف، مثل قول الله سبحانه وتعالى ملجأ. مثال اسماء سمیتموها، استاد میشیم چی میگیم؟ اسماء آنه، چه که میجم غلطی میکنه، اسماء یعنی چی باید بگیم؟ اسماء. و ما ان، استاد میشه چی میگیم؟ اینجا دیگه مشکل نداریم در اظهار همزه، به خاطر که چی میشه؟ متوسط میشه به چی؟ به تنوینی که بعدش هست در اخیر. اما اگر ما بگیم که ما، سخت است، باید تکلف بکنم تا که هم تکلف یعنی یک ذره سختی بکشیم، به این معنی که ما تکلف در قرائت، تکلف مهد ممنوع است در قرائت. اینجا یک چیزی کلام زیاد مانده، انشاءالله درس آینده باز را تکمیل خواهیم کرد. هذا وبالله توفیق، صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم. رتل القرآن ترتیلا.